آیفون 6 رو برای ما ارسال کردن همکار محترم با مشکل تاچ. میخوام پرسه تاچ رو برای دوستان عزیز آموزش بدیم که مشکل تاچ این گوشی از کجا نشأت میگیره و بررسی و رفع مشکل این گوشی. میریم برای رفع مشکل. دوستان عزیز، همونطور که در تصویر مشاهده میکنید ما آیسی تاچ رو پیدا کردیم از روی مادربرد و اینکه طبق نقشه‌ای که الان پیش روی منه میبینید که این آیسی در قسمتی از برد قرار گرفته که دقیقاً پشتش سی پی یو هست. این جایگاهی که آیسی تاچ قرار داره و اینکه جایی که حالا به اصالت خود آیسی باید حرارت بخوره دقیقاً پشت سی پی یو هست. الان دقیقاً پشت سی پی یو پشت پشت سی پی یو کارو محترم همونطور که در تصویر مشاهده میکنید آیسی تاچ این گوشی رو ما بررسی کردیم و اینکه از روی نقشه مشخصه که این مورد آیسی تاچ هست و باید این آیسی تعویض بشه که مشکل عمل نکردن تاچ برای گوشی آیفون 6 رو حل کنیم. این آیسی درایور راهانداز تاچ هست و باعث میشه که تاچ ما کار کنه. حالا دلیل که این آیسی رو عوض میکنه که مشکل رفته چیه؟ چون ما طبق بررسی که از روی نقشه انجام دادیم کل این رفت سوکت رو تست ولتاژ گرفتیم و ولتاژ خروجی به صورت نوسان بوده و یه سری مقاومت خازن هست اونها هیچ کدوم نشتی نداشت و با ریوال هم متاسفانه خروجی جواب نداد و مجبوریم که این آیسی رو عوض کنیم. طبق تصویر حالا که میبینید روی خود مادربرد این آیسی با شماره فنی 48WHX کاپی توی بازار موجوده. میتونید از این آیسی خریداری کنید و استفاده کنید. میریم برای تعویض این آیسی.
چون آیسی تو بازار جواب نمیده ما مجبور شدیم از یه برد داغی که داشتیم آیسی رو برداریم تا موقعی که آیسی رو مجدد میخوایم نصب کنیم خیالمون از بابت آیسی راحت باشه و آیسی های بازار متاسفانه فیک هست، برای همون ما از یک برد دیگه این آیسی ها رو برمیداریم. سکنندم نیست. این آیسی که الان ما برداشتیم دقیقا همینه، همونطور در ویدیو مشاهده میکنید، بسیار کامل و بدون مشکل آیسی برداشته شد و این هم آیسی قبلیشه که ما برداشتیم و هیچ موردی در این آیسی ها وجود همونطور که میبینید همکاران محترم، من آیسی رو تعویضش کردم و اینکه نصب روی دستگاه انجام شد و پس از نصب موارد محافظتی رو جدا کردم از دستگاه تا بریم سر مسئله خیلی مهم تست دستگاه، ببینیم نتیجه گرفتیم یا نه. اما جایی که اصلت کار کردیم و با دستمال کلینکس خیلی راحت روغنای اضافه از رو برد میگیریم بدون که آسیبی به برد برسه و مشکلی ایجاد بشه. برد برای تست دستگاه حالا اقدام میکنیم که ببینیم نتیجه به چه صورته و متوجه بشیم که دستگاه مشکلی ندارد یا اینکه در صورت نتیجه به چه شکلی. خب ما وصل میکنیم سوکت رو ببینیم نتیجه به چه صورته. دستگاه رو نصب میکنیم ببینیم برسی با موفقیت انجام شده. این دستگاه مشکلش حل شده یا نه. خب دستگاه در حال روشن شدنه، حالا ببینیم که به چه صورت میاد بالا یا نه. تاچ با موفقیت ریپر شد.